به نام خدای مهربان سلام عرض می کنم. تو این ویدیو میخوام در مورد اینکه چرا باید یک مدیوم حال بینی قوی داشته باشه. ببینید، مدیوم ها، حالا برای کسایی که اولین باره دارن با این اصطلاحات آشنا میشن، به افرادی میگن که چشم سومشون بازه، یک سری قدرت های ماورایی دارن، پرواز رو انجام میدن و امثال هم. و حال بینی منظور دیدن حاله موجودات زنده یا حاله افراد، انسان‌ها، مثلا حتی گیاهان، اینا بهش میگن حاله بینی. که خب هر انسانی 7 رنگ حاله داره و 7 لایه حاله است برای انسان ها. حالا ما به عنوان یک فردی که مدیوم هست بایستی حاله بینی رو توش خیلی مسلط و قوی باشیم، به دلایلی که الان میخوام خدمتتون عرض بکنم. و خیلیش برمیگرده به آرامش و امنیت اون مدیوم که کمک بشه بهش و بتونه که شرایط خودش رو خوب نگه داره و بتونه اون بهداشت خودش رو رعایت. البته منظورم بهداشت انرژیایی و فرکانسی هستش. خب ببین، حاله یه میدان انرژی لطیف و نازکیه که دور بدن همه موجوداتی که زنده هستن دیده میشه و هست. خب حالا تو ممکنه ببینی یا ممکن نبینی، ولی هست. و نشون دهنده چیه؟ وضعیت روحیش، وضعیت جسمیش، وضعیت روانیش و در انسانها وضعیت معنویشون. خب اطلاعاتی در این زمینه ها به توی مدیوم میده. و رنگ حاله بسیار مهمه. شکل حالش خودش کلی دیتا میده به شما، کلی وضعیتش رو مشخص میکنه. و یه آیتم دیگه هم هست که من کم دیدم مثلا کسی در مورد صحبت بکنه، حرکات حالشه، که خب خیلی اصلا ندید میگیرن که شما خب خیلی از مواقع از حرکات حالش میتونی خیلی چیزا رو متوجه بشی. خب یعنی حاله یه حالت پویایی هم داره، یه حرکات کوچیکی هم داره. حالا اینا در مجموع مثلا به ما چه اطلاعاتی رو میدن؟ حالا به صورت کلی بخوام عرض بکنم، مثلا نشون دهنده حالات روحی آدمه. مثلا آیا اختلالات اضطراب داره، نمیدونم افسرده است، حالش چطوره؟ یک. اختلالات چاکراییش، مثلا کدوم چاکراش مسدوده، کدوم چاکراش بیش فعاله، کدوم چاکراش وضعیت خوبی داره. نیت‌های درونیش، اون چیزی که داره تو ذهنش میگذره، اینا روی حالش میفته. و حال درونیش، حالا خیلی زیادی هم هست که حالا به مرور خدمتتون عرض میکنم. بعضی موقع هم حتی بیماری های پنهانش رو شما میتونید وقتی ببینید، حالا یه خورده البته این تحقیقات میخواد که اون اشکال و رنگایی که شما میبینید رو بتونید درست تفسیر بکنید. این خیلی مهمه که حالا خدمتتون عرض میکنم. یه سری بیماری های پنهان در اون فرد رو هم میتونید تشخیص بدید. حالا چرا برای مدیوم مهمه این قضیه؟ خب این نکته رو خیلی بهش توجه کن، خصوصا دوستانی که میدونم توانایی کسب کردن و حالا تو کانال هستن. ببینید، شما وقتی مدیوم میشید با موجودات غیر مادی، مثل نمیدونم اجنه، مثل ارواح، بعضیشون حتی ارواح سرگردان هستن، بعضیشون موجودات منفی هستن، تو درجات حالا خیلی بالاتر خوبهاشون فرشته ها. و با اینا شما در ارتباطی. شما اگه نتونی حاله اون طرفی که باش در ارتباطی رو، حالا اصلا اون انسان رو، اصلا کاری با موجودات غیبی هم نداره، نتونی حالش رو درست ببینی و تشخیص بدی، مثل یه آدمی هستی که هر لحظه تحت خطری. خب یعنی هر لحظه داری با اون سلامت و سطح ارتعاش خودت داری بازی میکنی، متاسفانه. و این قضیه بسیار مهمه. خیلی مهمه که تو بتونی وضعیت انرژی و فرکانسی طرف رو تا حدودی تشخیص بدی. خب نه که به کل اصلا تو باغ نباشی، اصلا اون خب تعجب بر تو ممکنه بکنه اون موجود از تو. و ببین بفهمید تو چه فرکانسیه مثلا اون جن، بفهمی مثلا حتی اون آدم، حالا مثلا خیلی ماورایش نکنیم، مثلا اون آدم بفهمی تو چه فرکانسیه. آیا آدم مناسبی هست که تو باش در ارتباط باشی؟ آیا باش در ارتباط بشی انرژی منفی به خروج میکنه، شب اذیت میشی، انرژی منفی بهت ورود میکنه. منظورم چاکرات، اون دریافت انرژی چاکراییته. آیا موجودات منفی، خب مثلا اجنهای منفی به اون آدم چسبیدن، خب اینا رو تو باید حالش رو که ببینی، اینا رو حالش میفته. حتی اگه اون موجود رو نبینیم رو حالش میفته، که مثلا دعا گرفته، نمیدونم
یا کارهای اشتباه به هر حال زیاد کرده، هم هزار انجام داده و از این حرفا، اینا رو حالش میفته. تو میبینی، متوجه میشی، از اون آدم یه ذره فاصله میگیری، احتیاط میکنی. خب که در قالب موارد همزمان تو اون موجود رو هم میبینی، ولی خب بعضی مواقع اونا از ترسشون خودشون نسبت به تو یه جورایی مخفی میکنن. خب حالا یه سری بردایی دارن که باعث میشن که تو نبینی. خب تو اینجور مواقع تو از روی حالش باید تشخیص بدی که آیا طرف بهش وصل چیزی یا نه. خب و از خودت محافظت بکنی. خیلی از مواقع نباید به طرف بگی، چون بگی اون دشمنت میشه. دی میفهمه، فهمیدی و بخوای بهش گفتی، یعنی طرفو فرستادی دنبال پاکسازی، اون طرف دشمنت میشه، شب میاد تو خواب اذیتت میکنه، داستان میشه برات اون اجنایی که بهش وصلن. پس اینا بسیار مهمه. خب سطح فرکانسیش رو باید متوجه بشی، بفهمی اصلا آدم مناسبی هست که باهاش در ارتباط باشی. آیا گفتم اذیتت میکنه، بهداشت انرژیت رو خراب میکنه. حالا اصلا جنبه منفیش هم نگیم، جنبه مثبتش هم هست. خب طرف راهنماهای معنوی مثبت و قوی داره، متوجه میشی، حتی اگر اونا رو نبینی اینا روی حالش میافته. حالا نمیخوام بگم چجوری داستانش رو به چه شکله، خیلی سطحش بالاتر میشه، ولی خودت متوجه میشه، اصلا بهت میگن. و اصلا دارم میگم که یه سری پیش زمینای ذهنی رو داشته باشی. خب اینا روی حالش میافته. نیت‌های خوبی که داره، خب اینا روی حالش میفته. حتی یه پله دیگه من میخوام عرض کنم، یه سری آدم وقتی نیت‌های زیادی نسبت به اون آدم داشته باشن، حالا چه خوب چه منفی، مثلا خیلی ها باش دشمنن یا خیلی ها باش خوبن، نیت خیر دارن، اینم روی حالش میفته. خب اینا متوجه میشی خودت. حالا شاید اول متوجه نشی، ولی تجربی تفاوت اینها رو با مثلا اطلاعات دیگه که روی حالش افتاده متوجه میشی. اینا هم هست، یعنی جنبه‌های مثبتش رو هم متوجه میشی، جنبه‌های منفیش رو هم متوجه میشی. و بعضیا مثلا میبینی اصلا نه طرف نه مدیومه، نه اصلا میدونی چشم سوم چیه، نمیدونی اصلا داستان چه خبر هست، ولی میبینی مثلا راهنمای معنوی خیلی خوبی دارن، خیلی آدم خوبی، آدم پاکیه، درونش پاکه، مثلا با خدا ارتباط قلبیش خیلی عمیقه و اینها کمک میشه که به هر حال جذبش بشن دیگه اون موجودات نورانی مثبت. و تو اینا رو از روی حالش میفهمی که اگر خودت هم فرکانست خوب باشه، اون موجودات نورانی رو هم میبینی، اونا دیگه خودشون رو از تو مخفی نمیکنن. یه نکته دیگه هم هست، اینه که خیلی از مواقع شما وقتی یه موجودی مثلا میخواد بیاد سمت شما، با شما یه ارتباطی بگیره، شما معمولا اوایل حالش رو میبینی. خب تو اگه حال بینی ضعیف باشه، خیلی از مواقع اصلا اون ارتباط شکل نمیگیره. خب یعنی شما اول یه مثلا تاریکی باشه یه سایه میبینی، اگه نور باشه مثلا یه چجوری میگن، مثلا یه ابر نورانی پر نور و زیبا میبینی، مثلا یه حالت اینجوری. اول حالش رو میبینی، بعد خود اون موجود رو میبینی. خب حالا حاله منظور بعضی موقع میبینی طلوع سطح انرژیشه، خب یعنی یه تبلوری از سطح انرژیشه، یه موقع میبینی نه اصلا از چاکراش، اینا خیلی فرق میکنه با هم. خب پس اینام هست، یعنی تو خیلی از مواقع خصوصا تو اوایل که مثلا یه سری ارتباطات میخواد برقرار بشه، شما اول حالی اون میبینی، بعد که خودت که مثلا میگی خودتو به من نشون بده، میبینی که مثلا جسمش رو میبینی، حالا مثلا جسم انرژیش رو میبینی. مثلا خیلی از مواقع اول برای اینکه تو نترسی یا هول نکنی یا اتفاق عجیب غریبی نیفته یا مثلا بهشون حمله نکنی، معمولا اول میگن یه کوچولو حالشون رو نشون میدن، تو خودت مثلا میگی حالا خودتو به من نشون بده. اگر که یه خورده مثلا شعور و ادب داشته باشن، این نداشته باشن که هیچی. حالا یه سری افراد هستن خب که اینا یه نفرین افتاده روشون، نمیدونم حالا مثلا کار بدی کردن، اینا هم هست. یعنی متوجه میشه که یه سری افراد نفرین روشون هست، یا ظلمی کردن، یا نمیدونم با پدر مادرشون خیلی رفتار بدی داشتن، یه حالتی هستن که یه نفرینی روشون هست. این هم روی حالشون متوجه میشی، تو به مرور متوجه میشی که یه سری افراد توی این وضعیت هم و خیلی انرژی های سنگینی هم دارن اینجور افراد، باید خیلی کم باشون صحبت بکنی. خب یعنی در حد ضرورت خیلی چسبیده بهشون سعی کنی نشینی. خب اینا مهمه. کسایی که خصوصا نفرین روشون هست یا موجودات بد و سنگین روشون هست، یعنی مثلا دعای بدی گرفتن یا اینا خیلی اهل طلسم و جادو ان، از این حرفا، اینا هم نباید بهشون
نزدیک بشینی، چون خیلی اذیت میشی. یعنی حالت با حالشون که برخورد داشته باشه ممکنه اصلا بعض موارد شدت بوده که دوستانم مثلا طرف بگم 3 روز سردرد داشته، خب اینا رو باید چک بکنه دیگه. دوباره دیدم ولی مثلا گفتم والا ممکنه چیزی پیش نیاد یا مثلا خیلی جدیش نگرفتم. خب یه موقع میبینی اون مدل سنگینش یه جوری که تو رو با سیستم انرژیایی تو خیلی نمیسازه. خب تو باید رعایت بکنی. شاید مثلا یه موقعی برات مشکل پیش نیاد ولی ممکنه دفعه بعد برات مشکل پیش بیاد با یه آدم دیگه. خب بس میگم به سیستم تو داره و اینا رو باید حتما در نظر بگیری. یه مورد دیگه هستش اینه که چاکراها روی حال خوب خیلی تاثیر دارن دیگه. اصلا حاله در واقع از انرژی اون چاکرا، اون لایه از انرژی اون چاکرای خاص داره در واقع تغذیه میشه و انرژی میگیره و تلالو داره. خب شما مثلا ممکنه حالا خصوصا تو چاکرای قلب یا پیشونی و اینا خیلی خودشون نشون میده، چون با طرف صحبت میکنی یه خورده که روی زوم میشه سریع خودشون نشون میده. مثلا میبینید چاکرای قلب این ناحیه تیره است. وقتی اینو همیشه در ذهنتون باشه، وقتی چاکرای تیره است، خب یعنی حال اون ناحیه تیره است، اون چاکرا مسدوده. خب وقتی هم میبینید که مثلا به چاکراش نگاه میکنی، ببخشید به اون ناحیه‌اش نگاه میکنی و میبینی که حالش خیلی درخشانه، اوکیه، به نظر رنگی اوکیه ولی به شدت ناپایداره. یعنی یه مثل حالت مثل چراغ سوسو میکنه. خب اینا حالا تجربه دستتون میاد که به چه شکله. خب این چیه؟ این بیش فعاله. خب چاکراش بیش فعال شده. خب یعنی بیش فعالی اینجوریه، مسدودی اینجوریه. مورد بعدی که بسیار بسیار مهمه خصوصا تو ارتباط با موجودات ماورایی اینه که شما باید بتونی شخصیت اون موجود رو یه جورایی تفسیر کنی. خب یا اطلاعاتی که بهت میده رو بتونی بهتر متوجه بشی. خب اینا رو باید یه حال بین باشی دیگه و بتونی مثلا نیت‌های اون موجود رو حالا تا حدود زیادی بتونی درست تشخیص بدی و یه درک خوبی داشته باشی. نمیدونم چجوری بهت مثال بزنم. ببین مثلا این میمونه که هم صدا داشته باشی هم تصویر. خب یه موقع اصلا مثلا یه چیزی از اون موجود یک ثانیه میبینیم، یه چیزی به دلت میندازه، ولی یه موقع هم از حالش رو هم میبینی. خب این خیلی برات اطمینان بخش تره. خب و خیلی تفسیر اون اتفاقات و جریانات برات خیلی راحت تر میشه. حالا امیدوارم که منظورم تونسته باشم برسونم و تو بهتر میتونی موقعیت خودت رو بفهمی، موقعیت اون موجود رو بفهمی و نیت‌ها و خواستش رو در واقع درست تشخیص بده. چون میگم یه سریاشون هم یه خورده واقع بازی انجام میدن. به هر حال حالا دیگه نه خیلی طولانی بشه، به هر حال مدیومی که به سلامتی خودش اهمیت میده، به ارتباطات خودش، به سطح فرکانسی خودش اهمیت میده، باید رو حال بینیش کار بکنه. نمیشه که ما مثلا روی این قضیه کار نکنیم. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به 100 دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. ایشالا که در پناه خداوند نور و صفا باشید. التماس دعا دارم از همتون. فعلا خدا نگهدارتون باشه.